اگر به دنبال نکات کاربردی در نرم افزار رویت هستید، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. دوستان، امروز قراره نکته مهمی رو بهتون آموزش بدم. پس بیاین وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. دوستان، همین این پروژه رو باز کردم که به یه موردی اشاره کنم. در گاهی اوقات شما ناخواسته دستتون میخوره و یکی از لیول ها، یکی از پلن ها پاک میشه. در گاهی موارد به صورت ناخواسته یکی از پلن ها پاک میشه. مثلا شما فکر کنین این سیلینگ پلن دستتون خورده و پاک شده. شما برای اینکه دوباره این پلان رو بتونین بازیابی کنید، این مراحلی که من میگم طی میکنید. وارد ویو میشین، پلان ویو رو میزنید، ریفلکتد سیلینگ پلان رو میزنید و در ابتدا یک صفحه برای شما باز میشه که اسمش نیو RCP هست. در این صفحه شما لول که ندارید، از دستش دادید رو دارید. شما الان میتونید اوکی کنید و لول برگرده. بعضی وقتها هست که شما میخواین از یه پلانتون دوپلیکیت بگیرید. دوباره وارد تب ویو میشید، پلان ویو رو میزنید و وارد رفلکت سیلینگ پلان میشین و این تیک Don't Duplicate Existing Views رو ور میدارید. الان شما تمام پلان های سیلینگتون رو، سقفتون رو دارید و میتونید دوپلیکیت بگیرید ازش و اوکی کنید بهش اضافه بشه. همونطور که میبینین یه L1، یه لول 1 بهش اضافه شد که شما میتونید تغییر نام بدید و یا هر تغییر خاصی که خواستید اینجا اعمال کنید به صورت متفاوت از پلن اصلیتون اینجا اعمال کنید که فعلا من این رو پاک میکنم، بهش احتیاجی ندارم. و اگر شما یه وقتی یکی از فلور پلن هاتون رو از دست دادید، ناخواسته دستتون خورد و پاک شد، شما از همین مسیر میرین، وارد تب ویو میشید، پلان ویو رو میزنید و از اینجا وارد فلور پلان میشین و اون پلانی که پاک شده، اون لولی که پاک شده اینجا حضور داره و اگر خواستید دوپلیکیت بگیرید از لول های دیگه، شما این تیک Don't Duplicate رو بر میدارید و از هر لولی که خواستید دوپلیکیت میگیرید. لول هایی که دوپلیکیت گرفتید، این L5 رو که میخوایم اضافه کنیم، از L1 هم L2 هم میخوایم دوپلیکیت بگیریم، اوکی میکنیم. لول هایی که دوپلیکیت میگیرین کاملا دست شماست و ما میتونیم فلور پلانی که دوپلیکیت گرفتین رینیم کنید و برای موارد مختلفی مثل رومبندی استفاده کنید که هنوز آموزش ندادم و در مراحل بالاتر به امید خدا در مراحل پیشرفته تر آموزش خواهم داد. خب اینم پاک میکنیم، فعلا بهش احتیاج. و همچنین برای اضافه کردن structural plan، اگر structural plani رو از دست داده باشید، شما میتونید از همین ویو وارد پلان ویوز بشید، وارد structural plan بشید و لولی که از دست دادین رو، پلانی که از دست دادین رو بهتون میده و تمام موارد دوپلیکیت کردن هم بهتون میده. یعنی تمام اون گزینه ها رو شما اینجا دارید. این مدلی structural planتون برمیگرده. پس ما برای دوپلیکیت گرفتن و یا پلن های از دست دادمون مراجعه میکنیم به تب ویو. پلان ویو رو در قسمت کرییت باز میکنیم. برای فلور پلان از قسمت فلور پلان، سیلینگ پلان و استراکچرال پلان استفاده میکنیم. خب این نکته جذاب، کاربردی و بسیار مهم رو با هم دیگه آموزش دیدیم و یاد گرفتیم که چطور پلان های میس شده رو برگردونیم
و همچنین یاد گرفتیم که میتونیم از هر کدوم از پلان ها دوپلیکیت بگیریم و برای موارد مختلفی استفاده کنیم که در آموزش های پیشرفته تر حتما راجع به این مباحث صحبت خواهم کرد. دوستان لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. با این کار کمک بسیار زیادی به من میکنید و همچنین کمک زیادی به انتشار علم میکنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.